سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و تمرینات جلسات قبل رو انجام داده باشید. تو این جلسه میخوایم در مورد شبیه سازی نوت‌های دو خطی پیانو توی اسکرچ صحبت کنیم. پیانو یکی از زیباترین و کاملترین سازهای موسیقی است به دلیل اینکه میتونه گستره خیلی زیادی از صداهای موسیقایی رو برامون اجرا کنه. به خاطر همین هم ما تاکید ویژه‌ای روی پیانو داشتیم. چند جلسه قبل هم یک ساز پیانو رو با کمک اسکرچ شبیه سازی کردیم و کدنویسیش رو انجام دادیم. حالا تو این جلسه میخوایم نوت‌های مخصوص پیانو رو توی اسکرچ شبیه سازی کنیم. نوت‌های مخصوص پیانو دو خطی هستن. چرا دو خطی هستن؟ علتش اینه که دو تا دست نوازنده پیانو آزاد هست. یعنی مثلا ساز گیتار رو اگر شما فرض کنید، یک دست نوازنده باید سیم‌های مختلف رو نگه داره و یک دستش سیم‌ها رو ضربه بزنه تا صداهای موسیقی ایجاد شه. در صورتی که توی پیانو دو تا دست نوازنده آزاد هست. به خاطر همین اومدن دو تا خط موسیقی مختلف رو برای دست چپ و راست نوازنده های پیانو آماده کردن. یعنی خط بالا که کلید سل هست، یعنی نوت روی خط دوم رو گفتن سل، توسط دست راست نوازنده ها اجرا میشه و خط پایین که کلید فا هست، یعنی نوت روی خط چهارم فا هست، توسط دست چپ نوازنده اجرا میشه. پس تو این جلسه اول با مفهوم کلید فا آشنا میشیم و بعدش یاد میگیریم که چجوری میتونیم توی اسکرچ نوت‌های موسیقی دو خطی پیانو رو شبیه سازی کنیم. لطفا این جلسه رو با دقت ببینید. خب تو جلسه امروز میخوایم در مورد ساز پیانو صحبت کنیم. تو جلسات قبل یک اکتاو ساز پیانو رو ما کامل توی اسکرچ کدنویسی کردیم. حتما اون جلسه رو ببینید و خودتون یک پیانو رو توی اسکرچ کدنویسی کنید. ما تو اون جلسه دکمه های کیبوردمون رو اختصاص دادیم برای صدای این کلاویه های پیانو. مثلا برای نوت ر ما گفتیم که دکمه اس کامپیوترمون رو اختصاص میدیم. الان وقتی اس رو فشار میدم صدای ر پخش میشه. حالا دکمه کیبوردی رو میتونید اختصاص بدید. مثلا من میذارمش زد. ببینید الان زد رو که فشار میدم کلید ر پیانو فشرده میشه و صدای ر پخش میشه. و ما توی همه این جلسات از این بلوک دستوری اسکرچ استفاده میکردیم برای صداهای مختلف موسیقی که از نظر گرافیک هم اومده بود به صورت پیانو نمایشش میداد. یعنی ما از اون نوت شماره 0 که نوت 2 بود تا نوت شماره مثلا 100 و میبینید 130 دیگه بالاتر نداره، میشه یه چیزی حدود 11 اکتاو موسیقی. 11 اکتاو موسیقی رو ما اینجا توی اسکرچ میتونستیم صداهاش رو استفاده کنیم. حالا پیانوهای واقعی معمولا تعداد اکتاوهای کمتری دارن. مثلا میبینید این پیانو شاید مثلا از اینجا تا اینجا 5 تا اکتاو یا 6 تا اکتاو داشته باشه. حالا برای اینکه نوازنده بتونه این ساز پیانوهای مختلف رو بنوازه و صداهای مختلفی رو بگیره، بعضی موقع میان از پیانوهای 2 طبقه استفاده میکنن یا مثلا پیانوهای چند طبقه، برای اینکه یک گستره خیلی زیادتری از این 11 اکتاو موسیقی رو در اختیار داشته باشن تا بتونن آهنگ‌های خیلی زیبایی رو با پیانو اجرا کنن. این ساز پیانو یکی از زیباترین و کاملترین سازهای موسیقی دنیاست که وقتی که نوازنده این کلیدها یا کلاویه‌های شستی پیانو رو فشرده میکنه، یک چکش به یه سری سیم ضربه میزنه. حالا من لینک این کلیپ ها رو براتون میذارم، حتما این ببینید. مثلا این کلیپ در مورد مکانیزم کار خود پیانو هست. خیلی کلیپ جالبی از نظر علمی. این که وقتی که یک نوازنده‌ای دکمه های پیانو رو فشرده میکنه، ببینید یک چکش انگار داره به این سیم ضربه میزنه. حالا بعد میاد یکی یکی این چکش ها رو مکانیزمش رو توضیح میده که چجوری ساخته شدن
و چجوری صدا ازشون منتشر میشه. دقیقا همین شبیه همین کاردستی که چند جلسه قبل معرفی کردم به شما که خودتون میتونید بسازیدش. ببینید الان اینجا اومده برای به جای سیم ها از شیشه های آب استفاده کرده و طول آبی که توی این شیشه ها ریخته متفاوت است. حالا بعد میاد روی این دکمه ها ضربه میزنه و یه چکش بلند میشه و اینجا این شیشه آب رو به لرزش در میاره و یک صدایی ازش منتشر میشه که میتونه یک چیزی شبیه پیانو باشه که شما هم گفتم میتونید به صورت کاردستی این پیانو رو بسازید. حالا لینک هاشون رو حتما براتون قرار میدم، میتونید ببینیدشون. و کار جالبی رو با پیانوها انجام میدن. مثلا یک کلیپ خیلی جالبی هست که 5 نفر همزمان دارن صداهای مختلفی رو با یک پیانو ایجاد میکنن. حالا مثلا یکیشون شبیه چنگ داره با انگشتاش به این سیما ضربه میزنه، یکی پیانو رو داره صداش رو ایجاد میکنه، یه نفر آرشه ویولون رو ازش استفاده میکنه برای این ساز. و میبینید انگار یک کنسرت فقط با یک ساز پیانو داره اجرا میشه که نشون میده که چقدر ساز کاملی هست ساز پیانو. حتما این کلیپ های جالب رو ببینید. کارهای جالبی هم با پیانو به صورت خلاقانه انجام میشه. مثلا این کلیپ یک ایستگاه مترو هست خب که دکمه های پیانو رو انگار روی پله های این مترو قرار میدن که بعد آدما که اینجوری از این پله ها بالا پایین میرن. چقدر جالب. یا تو خیلی از پاساژ ها و مجتمع های تجاری کشورهای دیگه میان یک پیانو رو روی زمین شبیه سازی میکنن از نظر الکترونیکی تا آدما بتونن با پاهاشون پیانو نوازی کنن. خیلی جالب میشه. ولی همزمانی پای این نوازنده ها خیلی جالبه، اینکه دقیقاً پاشون همزمان روی این دکمه ها میاد. حالا به آکورد ها هم میتونید دقت کنید، یعنی دقیقاً همزمانی این پاها نتیجهش میشه آکورد، یعنی موضوع جلسه قبلمون. دقیقاً وقتی که این نوازنده ها همزمان چند تا دکمه رو با هم فشار میدن میشه آکورد. حالا تو نوازنده های پیانو با دست این کار انجام میدن، این گروه ها با تمرین خیلی زیاد به صورت همزمان با پا این کار انجام میدن. و خودتون میتونید این کلیپ ها رو که لینکش رو براتون قرار میدم ببینید. اما نکته‌ای که میخوایم تو این جلسه در موردش صحبت کنیم در مورد اینه که این نوازندگی این پیانو رو شما دقت کنید. ببینید 2 تا دست همزمان داره نوت‌های مختلف موسیقی رو اجرا میکنه. یعنی اینجا 5 تا انگشت داره کار انجام میده، اینجا هم 5 تا انگشت. برخلاف مثلا سازهایی مثل گیتار و اینا که یک دست فقط باید طول سیم رو کم و زیاد کنه، ولی اینجا 2 تا دست نوازنده آزاده، یعنی میتونه نوت‌های خیلی زیادی رو همزمان اجرا کنه با 10 تا انگشت. دقت میکنید اینجا رو اگر ببینید کامل متوجه میشید که 2 تا دست داره همزمان با هم کار میکنه. حالا توی نوت‌های پیانو هم دقیقاً همین اتفاق میفته، یعنی یک مجموعه نوت داریم برای این دست و یه سری مجموعه نوت داریم برای این دست، یعنی برای دست چپ. به خاطر همین نوت‌های ساز پیانو 2 تا 5 خط دارن و برای اینکه نوازنده های پیانو تعداد خیلی زیادتری از نوت‌های موسیقی رو روی این 5 خط حامل داشته باشن، اومدن یک خط دوم رو به نوت‌های موسیقی پیانو اضافه کردن، ولی علامت اولش با کلید سل متفاوت است. ما کلید سل رو یاد گرفتیم، این
همون جی انگلیسی است که یک فرم هنری گرفته و شده کلید سل. ما این علامت رو که میدیدیم نوت موسیقی سل رو اینجا روی خط دوم قرار میدادیم و بعد نوت‌های بالا و پایین این 5 خط رو طبق این نوت سل میچیدیم. درسته؟ حالا برای اینکه نوت‌های موسیقی مختلفی رو برای نوازنده پیانو داشته باشن نمیتونستن بیان اینجا مثلا 10 تا خط کمکی دیگه پایینش اضافه کنن. میبینید خیلی خط کمکی میشده. به خاطر همین اومدن کلید موسیقی رو عوض کردن، یک کلید دیگه اضافه کردن، اسمش رو گذاشتن کلید فا. علامتش هم اینجوریه، خوب دقت کنید، علامتش اینجوریه، کلید فا. وقتی که ما این علامت رو میبینیم یعنی نوت موسیقی که روی خط 4 قرار گرفته نوت فا هست. میبینید این کلید فا هست. طبق این نوت فا بقیه نوت ها به سمت بالا و به سمت پایین روی این 5 خط چیده میشن. و نکته ای هم که داره اینه که نوت 2 روی خط کمکی اول کلید فا دقیقاً همون نوت 2 هست روی خط کمکی اول پایین کلید سل. میبینید این دوتا از نظر صدایی کاملا با هم برابرن، یکیشون روی خط کمکی اول کلید فا، یکیشون روی خط کمکی اول پایین کلید سل. پس حالا که ما داریم با کمک اسکرچ موسیقی ها مختلف رو درست میکنیم دیگه نیاز به یک جدول راهنمای دیگه هم داریم. این جدول راهنما مربوط بود به شماره های نوت های اسکرچ طبق کلید سل، اما این یکی میشه شماره های اسکرچ طبق کلید فا، یعنی روی خط 4 که میشه فا. اینجا هم دقت کنید روی خط کمکی اول بالا نوت شماره 60 هست، اینجا روی خط کمکی اول پایین نوت شماره 60 هست. حالا ما با کمک این دوتا جدول راهنما میتونیم ساز پیانو رو توی اسکرچ موسیقی‌هاش رو شبیه سازی کنیم. اینجا هم که اسمای انگلیسیش رو میبینید که اینجوری نوشته شده، هم برای کلید فا و هم برای کلید سل. حالا تو این جلسه من میخوام آهنگ زیبای مادر من رو به صورت کدنویسی توی اسکرچ با هم بسازیم که تمرین کنیم که چجوری میتونیم نوت‌های پیانو رو توی اسکرچ کدنویسی کنیم. ببین اینجا الان یک علامت آکولاد اینجا داره، یعنی میگه این خط و این خط باید به صورت همزمان اجرا بشن. فقط یکیشون کلیدش سل هست مربوط به دست راست، خب به من رایت مثلا دست راست میشه، و یکیشون مربوط به کلید فا هست مربوط به دست چپ، یعنی لفت، رایت و لفت. یکیشون با دست راست و یکیشون با دست چپ همزمان با هم اجرا میشن. این آهنگ زیبا رو با هم میخوایم تو اسکرچ بسازیم. هم آرپژ داره که تو جلسه قبل در موردش صحبت کردیم، هم آکورد داره، میبینید جاهای مختلفش آکورد داره، و جدول راهنماش هم که کاملتر شده دیگه. میبینید این برای کلید سل هست و این هم برای کلید فا هست. اینجا هم که آکورد و آرپژ رو که توی جلسه قبل در موردشون صحبت کردیم رو نوشتم که میتونید برای این که بهتر درکش کنید جلسه قبل رو یک بار دیگه ببینید. این موسیقی زیبا توی پیانو هم توی گام سی ماژور ساخته شده. ببینید سی ماژور. حالا میتونیم بیایم سراغ پروژه ساخت گام‌های موسیقی در اسکرچ که چند جلسه قبل ساختیم و اینجا رو از روی مینور بکنیم ماژور. بعد وقتی که پرچم سبز رو میزنیم میگه از کدوم نوت میخوای گامش ساخته بشه. من میگم نوت 60، شماره 60 که نوت 2 هست یا سی. ببینید اینجا میگم نوت 60 و نوت های اون گام رو برامون اینجوری با مداد رنگی نشون میده. حالا مثلا میتونیم سازش رو هم که بکنیم ساز پیانو دیگه. ببینید ساز پیانو شماره 1، بس من اینو باید بذارمش اینجا و اینجا اینسترومنتش رو بکنم 1. یه بار دیگه پس اینجا رو میذارم روی ماژور و اینجوری پرچم سبز رو میزنم شماره 60. با صدای پیانو نوت های این موسیقی برامون ساخته میشه. حالا از همین نوت ها میشه توی اکتاف های بالاتر و اکتاف های پایین تر هم استفاده کرد که حتما توی این موسیقی ازش استفاده شده.
مادر من تو یاری و یاور من، مادر چه مهربونه درد منو میدونه، بی عذر و بی بهونه قصه برام میخونه. حالا وقتی بخوایم نوت‌های دو خطی پیانو رو توی اسکرچ کد نویسی کنیم، ما باید 2 تا صدای همزمان داشته باشیم. به خاطر همین میتونیم مثلا از 2 تا اسپرایت مختلف استفاده کنیم. مثلا من اینو انتخابش میکنم، خب این رو یه مقدار بزرگتر مثلا میزنم 150%، بعد اسمش رو حتما درست کنید. مثلا اینو مینویسم آر به معنی کلید سول هست، حتی مثلا میتونیم اینجا یک خط فاصله بنویسم سول که بدونم برای کلید سول هست و دقیقا همین رو کلیک راست میکنم و دوپلیکیت رو میزنم. از نظر گرافیکی هم خیلی خوبه که این دوتا متفاوت باشن، یعنی اسمشون رو که تغییر دادیم به اینجا باید بنویسم لفت، مثلا مینویسم فا یعنی کلید فا، دست چپ کلید فا، دست راست کلید سول. حالا از نظر گرافیکی هم برای اینکه اینجا فرقشون رو ببینیم خیلی خوبه که یکیشون رو مثلا رنگش رو عوض کنیم. مثلا الان اینجا من اینو انتخاب میکنم، یه رنگ دیگه بهش اختصاص بدید. این باعث میشه که این سازها با هم قاطی نشن کد نویسیشون. مثلا من الان اینجا 3 تاشون رو کردم رنگ صورتی. حالا اینجا 2 تا پیانو داریم که یکیشون مربوط به کلید فا هست، یکیشون کلید سول. اینا رو هم باید دقیقا همزمان، یعنی ببینید من اینو کوچیک‌تر میکنم، اینو اینجوری و اینو اینجوری میزنم که کنار نوت‌های موسیقی قرار بگیره. میبینید الان کنار نوت‌های موسیقی قرار گرفت. حالا برای این الان ببینید این نوت، این کلید سول هست، یعنی این مربوط به خط اوله. پس مربوط به خط اول رو شروع میکنیم به نوشتن. اینجا میگم وقتی که پرچم سبز کلیک شد بیاد و ساز بکنه سازشو پیانو، بعد تمپوش باید بشه 80. میبینید همه چی باید برابر باشه 80 و بعد شروع کنیم به ساخت میزان ها. الان ببینید میزان اول این موسیقی یک آرپژ داره، یک آرپژ 2 بیتسی، میزانش هم ترکیبی دیگه 6-8، یعنی کل این میزان از نظر بیتس میشه 3 بیتس موسیقی. الان اینجا 2 بیتسش و اینجا هم 1 بیتس که جمعا میشه 3 بیتس. 1 بیتسش رو باید آرپژ بذاریم. اینجوری هم من زوم میکنم که کاملتر ببینیدش. ببینید الان اینجا میشه نوت طبق کلید سول هست دیگه. ببین اینجا سول لا، پس این از لا شروع میشه به صورت بالا رونده تا برسه به نوت روی خط کمکی اول بالا. پس من اینجا یک میزان اول رو درست میکنم، بعد نوت های سلا چنگ میذاریم دقیقا طبق صحبت های جلسه قبلمون. ما باید 3 تا 125,000 بذاریم اینجا و بعد یه نوت دیگه باید بذاریم اینجا. از این عملگرها استفاده کنیم، بگیم 2 بیتس، این خودش 2 بیتسه، منهای 3 تا 125,000. اینجا 3 ضرب در 125,000 درست شد. حالا نوتاشو باید درست کنیم. این نوت لا هست، ببینید اینجا باید بنویسیم نوت سول لا، هیچ کدوم هم به مولودیز نیستن، پس لا. نوت بعدی میشه نوت 2 72، نوت بعدی میشه
نوت دو ر می. میبینید باید هی یکی یکی بشماریم. می اینجا ببینید ر می و بعد می فا سول لا، دوباره میرسه به لا، اینجا میشه نوت لا. حالا میتونیم توی این جدول راهنما هم اینجا دقیقاً این چیزها رو ببینیم دیگه. ببین اینجا دقیقاً لا هست 81، ما هم نوشتیم 81. اینجا می هست 76، اینجا 72. میبینید تمام اینا رو گذاشتیم تا این میشه آرپش. میبینید حالا اینجا 4 تا نوت دولاچنگ داریم. بعدیش اینجا موقت این نوت موسیقی رو دیز کرده، یعنی گفته سول دیز باشه اینجا. پس ما هم طبق این قانون، ببینید طبق این قانون خب یه دونه بهش اضافه میکنیم. الان ببینید اینجا این نوت رو من میارم اینجا پیداش میکنم، جاشو خودش نوشته نوت 79. حالا طبق این قانون به علاوه یک هم میشه، پس باید بنویسم اینجا چند؟ آفرین 80. اینجا باید بنویسیم 80 و بعدش دوباره یک نوت سی دیگه، یعنی 83. پس اینم میزان دوم میذاریم اینجا. حالا این شد 2 تا میزان موسیقی. خب میزان سوم بعد میرسیم به نوت فا، خب که اینجا میشه 89. دیز هم نیست که، بمول و دیز نیست دیگه، درسته؟ این هم که بمول و دیز نیست. این شد میزان سوم و میزان چهارم هم که 2 تا نوت 1.5 بیتسی داره. 4 اینجا 2 تا نوت 1.5 بیتسی سیاه نقطه دار. 1.5 یکیشون میشه نوت می، دقت میکنید یکیشون میشه نوت می، اینجا انتخاب میکنیم نوت می یه اکتاو بالاتر 88. چجوری حساب کردم؟ ببین اینجوری، اینجا رو گفتم اینجا که لا هست طبق این جدول راهنمامون، ببین اینجا گفتم 81، اینجا لا. بعد حساب کردم اینجا گفتم اینجا لا سی دو ر می، دقیقا نوت می هست که اینجا هم میبینید ای 88. نوت بعدیش چی هست؟ دوباره نوت می یه اکتاو پایین تر، پس اینجا میشه 76. اینم میزان چهارم. حالا به خاطر این علامت تکرار ما باید دوباره میزان اول و دوم رو تکرار کنیم و بعد میزان 5 و 6 رو بهش اضافه کنیم و این رو هم میذاریم اینجا. حالا خیلی باید اینا همه رو مرتب و دقیق بسازیدشون که ایرادیابیش هم درست باشه. حالا میخوام برم سراغ خط دوم، یعنی خط دوم رو هم درست کنیم. خط دوم باید این یکی پیانو رو انتخاب کنم، پیانو لفت که میشه کلید فا، و معمولا نوت های خط دوم یه مقدار ساده تر از نوت های خط اول هستن و تکرارشون خیلی بیشتره. یعنی مثلا میبینید یه الگویی داره تکرار میشه. ما هم اینجا دقیقاً باید اینجوری پرچم سبز ساز رو تغییر بدیم به پیانو، تمپو رو بذاریم 80 و شروع کنیم به ساخت میزان ها. مثلا میزان اول خودش 6 تا نوت نیم داره، پس اینجا نیم. فقط نکته خیلی خیلی مهمی که داره، اینجا به یه جدول راهنمای دیگه احتیاج داریم. الان ببینید میگه بین خط اول و دوم دیگه می نیست، باید بیایم اینجا توی خط اول و دوم میگه 45. میبینید اینجا باید بنویسم 45. بعدیش نوت اینجا هست، ما گفتیم
روی خط چهارم میشه فا. پس نوت قبل از فا چیه؟ اینجا می هست. میبینید اینجا میشه می. پس اینجا ببینید میشه 52. اینجا هم میتونید تو جدول راهنما پیداش کنید. میبینید 52. این میشه 53 که میشه کلید فا. حالا بعدش میریم روی خط پنجم که اینجا باید جاشو پیدا کنیم. 57 اینجا می‌نویسم 57 و نوت بعدیش چیه؟ دوباره نوت 52 هست. 52 57 و نوت دوباره 52. این شد میزان اولمون. ببینید این برای کلید فا هست. پس الان میزان دوم. ببینید مرحله به مرحله میزان ها رو درست میکنم. دقیقاً همین رو کپی میکنیم میاریم میذاریم اینجا، چون الگوش یه الگوی 6 تایی نوت چنگ هست و این 3 تا اول که دقیقاً تکرار شده و 2 تای بعد هم که دقیقاً تکرار شده. پس دقیقاً ما میتونستم اینجا این 2 رو بذارم اینجا. بعد میزان 3 هم اینجوری. میزان سوم فرق میکنه. میزان سوم کلید فا فرق میکنه. زیر خط اول میشه 41. اینجا می‌نویسم 41 48 و بعد 40 و 53. اینا رو باید خیلی دقت کنیم که مرتب اینا رو درست کنیم. تا اینجا درست شد. بعد دوباره 41 53 48. ببینید اینجا میشه 41 53 و 48. این هم شد از میزان سوممون. حالا میزان سوم درست شد. بعد میایم میزان چهارم. میزان 4 دقیقاً همون الگو داره تکرار میشه، فقط اینجا میشه نوت شماره زیر روی خط کمکی اول 40. اینجا می‌نویسم 40. این هم شد از میزان چهارم. اینم اینجا. پس اینجا که گفته تکرار، ببینید اینجا که گفته تکرار، ما باید برای خط دوم هم میزان اول و دوم رو بذاریم، بعد بریم میزان 5 و 6 رو درست کنیم. حالا من این میزان ها رو بسازم تا برسیم به این آکورد ها که ادامه میدیم. خب الان بخش کلید صلح این آهنگ رو من تا انتهای میزان 10 درست کردم که اینجا میبینید چیدمشون. حالا گوشش میکنیم، میبینید اینجا بعد تکرار داره، فقط 3 و 4 دیگه اجرا نمیشه، میاد 5 و 6 اجرا میشه. بعد اینجا رسیدیم. خب این از اینجا تا میزان 10. حالا برای خط دوم که میشد دست چپ یا کلید فا 9 تا میزانش رو درست کردم تا اینجا که اینجوری میتونیم گوشش بدیم. یه الگو
الگوی بیشتر داره تکرار میشه. میتونستیم خیلی از اینا رو تکرار کنیم. خب تا اینجا. حالا دوتاشو با هم گوش میدیم ببینید چقدر موسیقی زیباتر میشه. خب تا اینجا. حالا برای کلید فا اینجا آکورد داریم. میبینید آکورد سیاه نقطه دار که میشه 1.5 بیت سی. دقیقاً طبق چیزایی که جلسه قبل یاد گرفتیم اینجا میگم میزان 10. خب میزان 10 یک پیغام آکورد باید منتشر بشه. شماره هم باید آکوردامون رو مشخص کنیم. مثلا می‌نویسم CH1 که به معنی آکورد اول باشه. پیغام که منتشر شد یه نوت موسیقی باید پخش بشه 1.5 بیت سی و نوتش رو هم که اولین نوتش چیه روی خط 4 که میشه کلید فا میشه 53. ببینید اینجا میام 53. بعد که پیغام آکورد 1 رو دریافت کرد، پیغام آکورد 1 رو دریافت کرد، باید نوت روی خط 5 هم اجرا بشه. نوت روی خط 5 میشه 57. پس اینجا نوت 57 رو براش قرار میدم. 57 از نظر ارزش زمانی حتما اینا باید درست باشن، برابر باشن. 1.5 بیت. پس این شد میزان 10. ولی یه آکورد دیگه هم داره. ببینید یه آکورد 3 نوتی دیگه هم داره. پس اینجا دوباره نیاز به یک بلوک پیغام داریم CH2. بعد یه نوت موسیقی اینجا روی بین خط 2 و 3 که میشد نوت می دیگه، درسته؟ ببین 52. پس اینجا می نویسم 52. بعد حالا وقتی که این پیغام رو دریافت کرد 2 تا نوت باید پخش بشه. نوت چند و چند؟ ببینید اینجا رو دقت کنید. نوت روی خط 5 روی خط 5 اینجا میشه نوت روی خط 5 میشه لا 57 و بعدش نوت 60 روی خط اول کمکی گفتیم همون نوت 2 هست دیگه. پس نوت 60 رو هم اینجا قرار میدیم. این شد میزان 10. ببینید حالا اینو بهش اضافه میکنیم. اینم میزان 10. حالا برای خط اول هم آکورد داریم. برای میزان 11 ما 2 تا آکورد داریم. پس اینجا برمیگردم به این پیانوی مربوط به دست راست. اینجا میگم میزان 11. میزان 11 2 تا آکورد داره. پس این رو باید بیاریمش بالا بذاریمش اینجا. دقیقاً پیغام ها رو درست کنیم. بگیم پیغام آکورد شماره 3 پخش بشه و بعد یکی از این نوت هاش که میشه نوت مثلا روی خط 3 ولی کلید سول. اینجا رو دقت کنید کلید سول. پس نوت روی خط 3 میشه کلید نوت شماره 71. پس اینجا 71 از نظر ارزش زمانی چقدر؟ نیم بیتس. حالا وقتی که پیغام آکورد 3 رو دریافت کرد یه نوت موسیقی پخش بشه. حالا عین همین رو تکرار میکنم میذارمش اینجا. فقط این دفعه میگم آکورد 4 چون از نظر ارزش زمانی با هم فرق میکنن. اینجا میشه 1 اینجا میشه 4 و اینجا هم میشه 4. ارزش زمانی هاشون هم درست میکنیم. اینجا میشه 1 اینجا هم میشه 1 و حالا میزان 11 یه نوت نیم بیتسی داره و 4 تا نوت 25 صدم در ادامهش. و این میشه میزان 11. ببینید 2 تا آکورد داره و بقیهش ادامه نوت ها. حالا من تا انتهای موسیقی بسازم و ادامه بدیم.
خب این آهنگ رو تا انتهای میزان 16 درست کردم. ببینید برای کلید سول یا دست راست میزان 16 همه رو به ترتیب چیدم و برای دست چپ یا کلید فا هم میبینید میزان آخرش 2 تا آکورد داشته، دقیقاً شبیه هم بودن. منم از تکرار استفاده کردم، 2 بار تکرار بشه و همه رو چیدم و اینجوری میتونیم الان به این آهنگ با 2 خط کلید سول و کلید فا همزمان گوش کنیم. خب پس تو این جلسه با مفهوم کلید فا در موسیقی آشنا شدیم. یاد گرفتیم که توی پیانو برای اینکه نوازنده بتونه با 2 تا دستش موسیقی مختلف رو اجرا کنه یک علامتی هست که بهش گفته میشه کلید فا. اینجا هم یک جدول راهنما به اسکرچ اضافه کردیم. حالا توی موسیقی ایرانی هم سنتور یه جورایی شبیه پیانو با 2 تا دست نوازنده میتونه نوت‌های مختلف رو اجرا کنه. به خاطر همینم نوت‌های سنتور هم یک جورایی انگار 2 خطی هن. یعنی اگر ببینید اینجا نوت‌های سنتور برای دست راست هست و اینجا نوت‌های سنتور برای دست چپ. حالا دیگه نیومدن اینجا توی موسیقی ایرانی 2 خطش کنن، از همین کلید سول استفاده کردم ولی 2 تا رو کنار هم گذاشتن تا نوازنده سنتور بتونه با 2 تا دستش نوت‌های مختلف رو اجرا کنه. به عنوان تمرین این جلسه هم شما این آهنگ معروف و مشهور سمفونی شماره 40 موزارت رو توی اسکرچ بسازید. اینجا نوت سنتور این آهنگ رو می‌بینید و اینجا نوت پیانو رو با جدول راهنما. این آهنگ توی گام جی مینور ساخته شده. پس میتونیم سراغ پروژه گام ها در اسکرچ بیایم. اینجا بکنیمش مینور و جی میشه شماره 67. پس اینجا میگم که گام جی مینور رو بسازه. ببینید سی بمول و می هم بمول، یعنی این 2 تا نوت بمول شدن. پس توی نوتش اگه دقت کنید میبینید اینجا نوت سی رو بمول کرده و نوت می رو هم بمول کرده. بعضی جاها فا دیز میشه. ببینید تو خیلی از جاها فا رو دیز کرده. بعد این جاها چند تا میزان آخر هم خیلی آکورد داره که باید به علامتاش دقت کنید. ببینید این جاها نوشته بکار، این علامت بکار هست. یعنی مثلا الان اینجا نوت قبل از فا میشه می، پس اینجا می رو بکار کرده، یعنی برش گردونده به حالت اصلی که بدون هیچ نیم پرده هست. و اینجا هم که گفته یه مقدار موسیقی محکمتر بشه ولی اینجا یه مقدار آرومتر شروع میشه. این علامت 4/4 هست. و نکته خیلی جالبی هم که این آهنگ داره اینه که بعضی جاها نوت‌های دست چپ نوازنده رو با کلید سول مشخص کرده و بعد کلید رو تغییر میده به فا. یعنی میگه اینجا نوت روی خط دوم سول باشه، از اینجا به بعد نوت روی خط 4 مبنا بشه فا. بعد اینجا دوباره دست چپ با کلید سول هست، اینجا با کلید فا هست. شما میتونید خط به خط و میزان به میزان این آهنگ رو طبق این 2 تا جدول راهنما توی اسکرچ بسازید و خوب گوشش بدید. خیلی ممنون از توجهتون به این جلسه. تا جلسه دیگه، خداحافظ.